السلام علیکم بینندگان عزیز، اینک نشر نوبتی بخش خبری پیام روز از طریق تلویزیون صبح منظوری شما میگردد. در سود با شما جهانگیر صابر. در اساس خریطه راهی که از جانب پرکراتوری ولایت فرغانه و صدارت حفظ تندرستی ولایت ترتیب داده شده است، در ناحیه سوخ کارهای از نظارت طبی گذرانیدن احالی و گرفتن پیش راه بیماری گیپاتیت ا در افج می باشد. موضوع را دوام می دهیم. اصلاحات در طبیات برای شان و شرف انسان. در اساس این غایه انسان پرورانه طرز خدمت رسانی طبی در دهات دوردست نیز خیلی رواج می‌یابد. نه فقط به بیماران احتیاجمند بلکه بر جمانده و در دهات دوردست استقامت کرده ساده خدمت صفتناک طبی رسانیده می‌شود. با تشبث پرکراتورا و صدارت حفظ تندرستی ولایت فرغانه در دهات دوردست ناحیه سوخ کارهای از نظارت طبی گذرانیدن بیماران دروی خط ثبت شده و گرفتن پیش راه پنجشوی بیماری گپاتیت ا در اوج می‌باشد. متخصصان از ولایت جلب کرده شده به خاندان بیماران در روی خط نکته طبی قید کرده شده رفتند و آنها را از نظارت پره طبی گذرانیدند. قانون چکت شده مثلا آلدن آنده همه بیت چه قوت بولده زرا هیچ کره بولده. بعد از حال بیماران خبر گرفتن، شفاکاران در نقطه طبی دهی دمیرصد به اهالی درباره گرفتن پیش راه بیماری گپاتیت ا و سبب پیدایش آن رعایه کردن به گیگین شخصی معلومات ها دادن. ذکر کردید که از تبابت کردن بیماری گرفتن پیش راه آن افضل تر است. اینچنین از طرف مرکز ولایتی سالم اولاد برای زنان حامله‌دار ویتامین های گوناگون رایگان یعنی به پول تقسیم کرده شد. بگن سوختمانده سالم اولاد جان قرار خیریه فوندیم اوزینه. امروز ها فوندی بین الخلقی نسل سالم به ناحیه سوخت توجه دارد. سال گذشته ما به مبلغ 560 میلیون سوم کمک خیریه دادیم. امسال در دوامی 9 ماه قریب 500 میلیون سوم کمک خیریوی را اساساً برای زنان حامله جدا میکنیم. ویتامین ها، دارو برای بیماری های معده و روده، بیماری های گیپرتونیا که امروز خیلی معمولاً به اهالی به پول تقسیم میکنیم. آشقازان ایچک کسالگیلاری گرد خراتلگن داره درمانلار بگنگی کنده جده هم کب چریدگان گیپرتونیک کسالگیلار دوست خام باسمی آشش گه خرسی بگن داره درمانلار بلن بس کلی من احالگی احالو ارتزده تکاتی برمیست. مقصد از تشکیل این گونه چوربینی ها در دهات دوردست نیز بلند برداشتن صفت خدمت رسانی طبی بوده با برابری آن دستگیری بیماران احتیاجمند می باشد. چنین چوربینی ها در دیگر محله های ناحیه سوخ نیز گذرانیده می شود. امروزها در تمام مقیاس جهان نارسایی آب نوشاکی و آبیاری به نظر می رسد. از این جهت در ازبکستان برای گرفتن پیش راه این حالت چاره و تدبیرهای مشخص اندیشیده می شوند. با قرار پرزیدنت تدریجان در تمام گوشه و کنار کشورمان تکنولوژی صرفه آب جاری کرده می شود. به غیر از این، با سپارش پرزیدنت شوکت مرزیایف در هر شهر و ناحیه های ازبکستان مکتب آبیاری تشکیل کرده می شود. دایر به این مسئله امروز در ناحیه سوخ مشورت برگزار گردید. در مملکت ما برای تامین ثمرانگ استفاده بردن ذخیره های آب و سه جاری نمودن تکنولوژی صرفه آب در پرورش زراعت های خواجگی قشلاق، اینچنین بهتر نمودن حالت ملیاراسیای زمین های آبی تدبیرهای منتظم به عمل برآورده می شوند. از این جهت در نتیجه این چاره و تدبیرها در ازبکستان میدان با تکنولوژی های کم مصرف فرا گرفته شده تقریبا 25% میدان های آبیاری شونده را تشکیل داد. از این رو در سال 2022 3 میلیارد متر مکعب آب صرفه گردیده، آن برای آبیاری کردن 830 هزار گکتر کشت تکراری روانه کرده شد. پرزیدنت شوکت مرزیایف در یکی از جمامت ها به مسئله صرفه نموندن آب علاهیده استاده گذاشت و سپارش داد که برای اسراف نکردن آب مدنیت استفاده از آب را به خواجگی های فرمیره آموزانیدن لازم است. از این رو در حدود ها مکتب آبیاری تشکیل کرده شود. پیش از همه به دهقانان برای بلند برداشتن مدنیت استفاده آب کورس‌های آموزشی تشکیل کردن ضرور است. از اینجاست که در این مکتب آید بلند برداشتن مدنیت استفاده برای آب اصول های پیشقدم استفاده تکنولوژی صرفه آب دانش داده می شود. با آن کارشناسان با تجربه
از اسرائیل، ترکیه، اسپانیا و چین نیز جلب کرده می شوند. پیش بینی شده است که تا آخر سال جاری در هر ناحیه ریاست مکتب آبیاری تشکیل کرده شود. در ناحیه سوخ در اساس این سپارش امروز مشورت با اشتراک متخصصان از مرکز ولایت و پایتخت کشور آمده برای کشاورزان در تالار مجلس های مرکز مدنیت تشکیل کرده شد. تشکیل مکتب آبیاری و صرف و خرج آن به ذمه اگروبانک کشور بار کرده شده است. در سمینار حاکم ناحیه سوخ سید بهرام سید موسیف اشتراک کرده درباره استفاده از تکنولوژی های زمانوی آبیاری الهیده استفاده گذشت. طور ذکر گردید هدف اساسی سازمان مکتب آبیاری تامین نمودن نمایندگان صحه کشاورزی با تکنولوژی های اینوواسیونی در صحه های خود استفاده شونده، دانش و ملکه های نوی در عملی کشورهای پیشرفته جاری شده و به دست آوردن حاصل ناکی بلند توسط استفاده ثمرناکی آب می باشد. 92090 دانه قدر تلنگ شاخلارمز بار. شوندن 28 دانه‌سی واقعا در حدودهای کم آب استفاده از تکنولوژی های صرفه آب خیلی مهم بوده. در ناحیه سوخ امروز ها چاره و تدبیرها آید جاری نمودن این اصول اندیشیده می شوند. در موضع جبهه امروز از تکنولوژی صرفه آب استفاده می برند و جهت اهمیت نوکش در آن است که اصول مذکور البته نتیجه خوب می دهد. در موضع جبهه جز نهال های زردالو در قطار نهال ها زراعت های گوناگون پرورش کرده می شوند که آنها را نیز با اصول قطرگی آبیاری می کنند و در سرمای تابستان هم نهال زراعت ها سبزیده و نشو نما یافتند. پس در جای های کماب ناحیه سوخ من بعد از اصول قطرگی یعنی تکنولوژی صرفه آب استفاده برده موافق مقصد می باشد. اصول آبیاری قطرگی در بلند برداشتن حاصل ناکی نیز اهمیت خیلی مهم کسب می کند. در عین زمان در بابت تکنولوژی صرفه آب یک قطار قرارها قبول کرده شدند که این در ناحیه ما مثلا در مسیر جاپای نیز جاری کرده شده است. ما حالا در بعضی باغ ها این اصول را به کار برده ثمره این تکنولوژی را دیده استاده ایم. این تکنولوژی نه تنها برای اقتصاد کردن آب و قوای الکتر بلکه برای بهتر نمودن حالت های حاصل ناکی زمین هم اهمیت کلان دارد. من همچون متخصص قید کردن می خواهم که اگر این تکنولوژی صرفه کننده آب را دهقانان در همه جا در موضع های کم آب جاری کنند و مقصد موافق می بود. امروز در صحراها لوبیا، کدو و دیگر زراعت ها را از اصول قطرگی آبیاری کرده استادند که نتیجه های خوبی آن را دیده استاده. دیخانلارمز اشخواق در مشورتی که امروز در تالار مجلس های مرکز مدنیت ناحیه سوخ برگزار گردید، نوهای تکنولوژی های صرفه آب، افسلیت ها و ثمرناکی آنها، تجربه خارجی در این ساحه و اهمیت سیستم آبیاری معاصر و فرهنگ استفاده آب در مثال کشورهای جهان آموزانیده شدند. علاوه بر این درس های سوادناکی اقتصادی و حقوقی درباره سوبسیدی ها، کفالت ها، خرص های انداز و کردیت های بانکی معلومات داده شدند. قابل ذکر است که به مکتب آبیاری 60,000 خواجگی های دهقانی، حدود 4,000 کارمندان خواجگی آب و بیش از 1,000 کارمند بانک کشورمان جلب کرده می شوند. اینچنین در تمام ریاستمان 5 گروه سیار تشکیل کرده در محل ها مشغولیت و مشورت ها تشکیل کرده می شوند. تربیه نمودن جوانان در روح وطن دوستی و شوق و هوس آنها را نسبت ارتش ملی زیاد نمودن در مکتب های ناحیه سوخ تدبیر و چاره‌بینی ها با اشتراک حربیان منتظم تشکیل کرده می شوند. چنین چاره‌بینی امروز در مکتب رقم دهم واقع در دهه دمیرصد تشکیل کرده شد. توجه کنید. مردان حفظ میکنن وطن را تحت این شعار در مکتب رقم دهم ناحیه سوخ با تشبث یکی از قسم های حربی ناحیه سوخ نمایش قرال و اسلحه و تکنیک های حربی برگزار گردید. در چاره‌بینی خوانندگان صنف های بالایی دبستان مذکور شرکت ورزیدند. سر اول به خوانندگان از جانب حربیان درباره شرایط برای آنها فراهم آورده شده و قدرت ارتش ملی مون معلومات ها داده شد. واقعا هم امروز قواهای مسلح جمهوری ما خیلی پرقدرت بوده. در دوام 6 سال اخیر در این ساحه نیز اصلاحات گذرانیده شد و در نتیجه قدرت آن باز هم افزود. بعدی آن نمایش قرال و اسلحه نیز تشکیل کرده شده. درباره هر یک قرال و واسطه های تکنیکی حربی به خوانندگان مکتب از جانب حربیان معلومات ها داده شدند. طرز استفاده از اسلحه ها را به خوانندگان نشان دادند. بس امروز ما در مکتب تحصیلات عمومی رقم دهم تحت شعار مردان حمایه میکنند وطن را نمایش یرق و اسلحه تشکیل نمودیم. مقصد ما این است که جوانان را در روح وطن دوستی تربیه نموده شوق و رغبت آنها را به خدمت حربی افزون گردانیدن است تا آنها فرزندان ارزنده شده در آینده وطن ما را حفظ کنند. اینچنین به آنها درباره قابلیت جنگی ارتش ملی معلومات دادیم که این شوق و هوس آنها را نسبت خدمت حربی خیلی زیاد کرد. 3 یاشلارده کاتتا قزیقش یوغاتلدی.
محافظه نمودن وطن وظیفه هر یک فرد صاحب وطن می باشد. حمایتکاری وطن این کسب پرمشقت اما خیلی پرشرف است. درباره شرایط حربی معلومات ها را شنیده و قرال و اسلحه های زمانوی را با چشم خود دیده و از آن استفاده برده، در دل هر یک خواننده مکتب مهر و محبت نسبت وطن و شوق و هوس نسبت ارتش ملی خیلی زیاد شد. من امروز در مکتب رقم 10 تدبیر تشکیل کرده شد با نام مردان وطن. از این تدبیر ما خوانندگان بسیار چیزهای نغز را آموختیم. همچون از این تدبیر در این تدبیر روحیت وطن دوستی در خوانندگان بالا شد. از این ما شاد شدیم، خرسند شدیم. در آینده ما جوانان با خدمت حربی یا آنکه صدقه گوییم برای حمایت وطن عشق محبت بالا پیدا کردیم و حرکت میکنیم در این در آینده ما هم وطنمون رو حمایت میکنه. خوانندگان مکتب از منتظم تشکیل نمودن این گونه چوربینی ها در مکتب ممنون بودن خود را اظهار نمودند. در نتیجه این تدبیرها مفهوم وطن را، مقدس بودن هر یک ذره خاک آن را ما باز هم ژرف‌تر درک کردیم. گفتن آنها میتوان گفت که تشکیل چنین چوربینی ها به جوانان امروزه وطن دوستی را، صداقت و وطن را میآموزد. بینندگان عزیز، بخش خبری پیام روز دوام دارد و حالا به شما شرح مختصر خبرهای مهمترین و آخرین روز کشورمان را می رسانیم. امروز پرزیدنت جمهوری ازبکستان شوکت مرزیایف و پرزیدنت ترکمنستان سردار بردمحمدوف صحبت تلفنی انجام دادند. سرور دولت ما پرزیدنت ترکمنستان را به مناسبت زادروزش صمیمانه تبریک گفته با او موفقیت های کلان، نیک و احوالی و شکوفایی خلق برادر ترکمن را تمنا کرد. مسئله های مبرم مناسبت های دو جانبه، روابط و همکاری های منطقوی مورد بررسی قرار گرفت. مکالمه سازنده سیاسی و با قناعتمندی قید گردید که رابطه های موثر بین اداره انکشاف میوبند. حجم معاملات مال متقابلا می افزاید. لایحه تاسیس منطقه سودای نزد سرحدی خوارزم تشخواوز یک جای عملی می گردد. از آبانبار کمپیرآباد به شهر فرغانه قبور آب تازه نوشاکی کشیده می شود. در این باره با شرکت خالدینگ چینی توافق پیشکی حاصل شد. هیئت ولایت فرغانه چند پیش تحت سروری خیرالله بازاروف با سفر عملی به چین رفته بود. در جریان سفر در مجموع 32 از جمله 29 سازشنامه سرمایه گذاری و سازشنامه تجارتی با ارزش عمومی 1 میلیارد و 370 میلیون دلار به امضا رسید. در مورد لایحه انتقال آب تازه آشامیدنی از آبانبار کمپیرآباد به فرغانه با شرکت سینومش چین توافقات پیشکی به دست آمد. طبق خبر ازگیدرومت فردا در بعضی نواحی وادی فرغانه باران میبارد. در بلندکوههای ولایت های نمنگان و تاشکند هوای نمناک شبانه و صبح به برف مبدل می شود. در بعضی ناحیه های کوهی جمهوری حرارت هوا تا 5 درجه پست می شود. ترتیب تعیین کردن و دادن مزد ایلوگی به شخصان به سن صد رسیده به طور پرواکتیو به طلب کردن حجات های ایلوگی در اساس معلومات از سیستم های اطلاعاتی گرفته شده معین کرده می شود. یعنی ساده تر کرده گوییم به شهروندانی که 100 ساله شده اند بدون طلب حجات های ایلوگی نفقه ایلوگی داده می شود. هیئت ازبکستان در ترکیب نمایندگان 11 دانشگاه به استکهلم تشریف آورد. سفر را سفارت کشور ما کنسولگری فخری فنلاندیا در ازبکستان و دانشگاه بین المللی نوردیک تشکیل کردند. در دایره سفر ملاقات هیئت ازبکستان با رکتور دانشگاه سیادر تریون پروفسور گوستاو امبرگ، معاون رکتور این دانشگاه پروفسور آنا ماریا یونسون، کارمندان و تحقیقاتگران علمی مرکزی تحقیقات بالتیکا و اروپای شرقی نزد این دانشگاه تشکیل کرده شد، خبر می‌دهد دنیا. ضمن ملاقات مسئله های تهیه برنامه های مشترک در ساحه پدگوگیکا و تکمیل اختصاص آموزگاران بین مکتب های عالی ازبکستان و دانشگاه سیادر تریون، براه ماندن مبادله معلمان و دانشجویان، تشکیل کورس های کوتاه مدت تکمیل اختصاص در شوئیسیا، گذراندن کنفرانس یا سمینار های یکجایه در تاشکند و استکهلم، اینچنین براه ماندن همکاری در ساحه های دیگر مورد بررسی قرار گرفتند. بینندگان عزیز، اکنون نوبت را از روی نقشه به صحیفه دنیا 24 می دهیم که توسط این صحیفه به شما خبرهای مهمترین جهان رسانیده می شود. در ولایت المتو یک خواننده مکتبی سری چنبرک 6 دختر مکتبخوان را پخش کرد. پلیس گفته است که او بدون اجازت ماشین برادر کلونیش را گرفته است. نظارت را از دست داده نوره است و راه پیاده‌گردی برآمد و به یک گروه دختران برخورده است. 5 تن از دختران حالا در بیمارخانه بستری شدند. بعضی ها در حالت وزنین قرار دارند.
شخصان ناشناس به در سفارتخانه روسیه در ارمنستان رنگ های سرخ را مالیده رفتند. یک افسر نوبتدار در بینوی نمایندگی دیپلماتی گفت که گروه از مردان خلطه رنگ و بار را به سوی دروازه پرتافتن خبر می دهند در شبکه های اجتماعی. در شیمکند یک بیمار به همشیره شفقت حمله کرد. به گفته نزدیکان حملگر او مایه زهرآلود نوشیده است. خبر می‌دهد سپوتنیک قزاقستان. بیمار 28 ساله خیلی به هیجان آمده بود. طبیبان خواستند به او داروی سدتیوی گذرانند که باعث تجاوز گردید. ریاست تندرستی شهر شیمکند گفت که پرونده به پلیسیا سپرده شده است. این دومین حادثه در یک هفته است. روز سه‌شنبه در ولایت الماتا پسران یک بیمار فوتیده طبیبان را لاتکوب کردند که وضع یکی از آنها وزنین است. در نواکوی بیشف یعنی ولایت سمرا تمام شب سوختار را در سیخ کارخانه نفت و خیمیا خاموش کردند. وزارت حالتهای فوق‌العاده خبر می‌دهد که سوختار تقریبا ساعت 7 صبح احاطه کرده شده، تلفات جانی وجود ندارد. بینندگان عزیز، در دام این لحظه های ایجادکاران بخش خبری پیام روز تا قدر امکان سعی و حرکت کردن به شما خبرهای مهمترین و آخرین روز را رسانم و در همینجا وقتی که برای بخش اطلاعاتی ما جدا کرده شده است به پایان می رسد. خیر، سلامت باشید.